بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت همه دوستان عزیز. امید که موفق و پیروز باشین. دوستان عزیز، در رابطه به امتحان حمزه که نوشته بودیم، بسیاری از دوستا سوال پرسیدن که امتحان چیه، چطور میشه، آیا این لازمه که ما امتحان رو بدیم یا نه و از این قسم سوالا. به طور خلاصه کوشش میکنم که برای شما امتحان رو بیان بکنم. اولا امتحان حمزه از طرف مجمع عالمی، مجمع بین المللی ملک سلمان برای زبان عربی که است، ای از طرف این نهاد برگزار میشه. امتحان که است در اصل به خاطر از اینه که بیای سطح زبان شخص رو بررسی بکنه. شخصی که زبان عربی رو یاد داره یه امتحان رو میده تا ای که بررسی بکنه که در چی مرحله قرار داره: مرحله ابتدایی زبان عربی، مرحله متوسط زبان عربی یا مرحله متقدم زبان عربی. در مثل که در زبانهای دیگر داریم، ما مثلا در زبان انگلیسی امتحانات داریم مثل تافل، آیتلس، دولینگو و از این قسم امتحانات که امو سطح زبان انگلیسی شخص رو مشخص میکنه. حالا مجمع بین المللی ملک سلمان آمده ای امتحان ای سیستم تقریبا حدود یک سال میشه این سیستم رو برگزار کردن یا بیشتر از یک سال. از ابتدای سال 2025 این سیستم برگزار کرده بودن که میشد که برادرها امتحان بدن. بعضی برادرها سالهای قبل امتحان دادن و حالا او چی کرده که در سایت وزارت تعلیم گفته که شما از این طریق میتونین ثبت نام بکنین و کسایی که زبان عربی یاد دارن بررسی بکنن که چقدر زبان عربی یاد دارن و یک شهادت نامه، یعنی یک سند زبان عربی اخذ بکنن. اینجا که امتحان ذکر شده، اهداف امتحان، جزئیات امتحان و امتحان از چی چیز تشکیل شده، کلا مشخصات داخل سایت خود سایت مجمع الملک سلمان اینجا ذکر شده. مثلا اینجا گفته که به خاطر مکانت زبان عربی در محلی و یعنی در سطح ملی و بین المللی خواسته باشن که زبان عربی رو گسترش بدن، به خاطر از او، به خاطر که بفهمن که کسایی که غیر زبان عربیان چقدر امتحان بدن و همچنین ای برای دانشگاه ها، برای مراکز تعلیم زبان عربی که است، به خاطر از که مشخص کنن که همون شاگردای اینا در چی سطحی از زبان عربی قرار دارن و مثل از این قبیل امتحان برگزار میشه. و اما امسال خاصتا در سایت وزارت تعلیم مرتبط شده تا خانه جدیدی امروز اضافه شد داخل سایت که برای شما نشون میدم. و جزئیات امتحان گفته که اینجا گفته که امتحان که است تقریبا یعنی مثل از امو در چارچوب امو چوکات اروپایی برگزار میشه، یعنی A1 و A2 داره و تا C1 و C2 این چیزا، یعنی سطح زبان به اساس اینها مشخص میکنه. اینجا گفته که زبان امتحان 155 دقیقه و تقریبا فقرات امتحان که هستن و جملات امتحان 75 جمله، 75 جمله یا 75 فقره. کما داخل سایت وزارت تعلیم که امروز برزنتیشن شده چیزای ساده تری گذاشته شده. مثلا اینجا از گفته که امتحان از چی تشکیل شده: از بخش شنیداری، استماع شخص که مثلا مقطع صوتی یعنی فایل صوتی پلی میشه و بعدا این از بین سوال ها که است اختیار میکنه. سوال ها اختیار من متعدد یعنی چند گزینه‌ای سوال ها، از روی چی میکنه، انتخاب میکنه جوابا را. و همچنین در رابطه به قرائت که خواندن شخص بررسی میکنه که شخص باید او رو بخونه و بعدا سوالات چند گزینه‌ای اونا رو اختیار میکنه. و همچنین کتابت یعنی نوشتن بین 200 کلمه تا 250 کلمه باید شخص بنویسه. و همچنین تحدث، سخن گفتن، چقدر به سخن گفتن وارد شخص. اینجا کلا این قسم ذکر شده. اما داخل سایت باشه که داخل سایت وزارت تعلیم باشیم، داخل سایت وزارت تعلیم که باشیم، دانشگاه هایی که میخواهن این سند زبان، از جمله از روی دانشگاه جازان می باشه. دانشگاه جازان وقتی کسایی که کلیه شریعت، بخش رشته شریعت انتخاب میکنن، که میاد اینجا شرایط کلا ذکر شده که شخص شهادت نامه داشته باشه و شخص سن از 25 بیشتر نباشه و دیگه شرایطی که داره. یکی از شرایط اینه که باید شخص امتحان زبان عربی حمزه داشته باشه، فایل ازوره. خب این امتحان چه قسم می باشه؟ اینجا
نمونه خلاصه ذکر شده، همون چیزی که در سایت اصلی بود اینجا خلاصه به طور خلاصه ذکر شده. گفته که امتحان که است برای غیر کسایی که به غیر زبان عربی مسلطن، یعنی کسایی که زبان عربی زبان مادری اینا نیه، برای از اونا ساخته شده، یعنی به خود عربا نیه، این برای غیر ناطقین به زبان عربیه. و نتایج که هست در ظرف 3 روز صادر میشه، یعنی وقتی که شما امتحان رو بدین بعد از 3 روز، بعد از 3 روز کاری امو شهادتنامه شما، امو سند زبان عربی شما به دست شما میرسه. و بعد از او گفته که چه کسانی میتونن از این استفاده بکنن. گفته کسایی که غیر زبان عربی باشن، گفته این یک وسیله می باشه برای از این که اونا ببینن که چقدر زبان عربی یاد دارن، چقدر در زبان عربی مسلط می باشن، سطح زبان عربی خود مشخص بکنن. که اینا رو توضیح دادیم که دانشگاه و چیزا ضرورت دارن به این که بفهمن شاگردان از اون چقدر ضرورت دارن. و امتحان اینجا مختلف از اون چیزی که اونجا ذکر شده. اونجا ذکر شده که 155 دقیقه و تقریبا 70 و چند سوال، 155 دقیقه و 75 فقره و جمله. اما اینجا گفته که نه، امتحان از 155 سوال می باشه. 155 سوال از نوع اختیار من متعدد، یعنی چند گزینه‌ای، احتمالاً 4 گزینه‌ای باشه که شخص انتخاب بکنه. و مدت امتحان که هست 60 دقیقه ما باشه، یعنی یک ساعت می باشه، بیشتر از یک ساعت نیه که شخص باید امتحان رو به می 1 ساعت سپری بکنه. خب کسایی که خواسته باشن که به امتحان ثبت نام بکنن، این برای چه کسانی لازمه؟ برای همگی لازم نیه، این فقط برای کسایی که زبان عربی رو یاد داشته باشن و خواسته باشن که زبان عربی رو، یعنی دوباره در سعودی گرفتن زبان عربی نخونن، بلکه مستقیم به تخصص به تخصص لیسانس خود شروع بکنن، این برای از اونها. اما کسایی که زبان عربی رو یاد ندارن و میخوان که مثلا به بورسیه ثبت نام بکنن، میخوان از صفر شروع کنن، مثلا اول زبان عربی رو بخونن، بعداً با رشته مختص خوده، این کس از سند اختیاری می باشه، سند لازمی نمی باشه. دانشگاهی که مانند دانشگاه اسلامی مدینه منوره، دانشگاه قسیم، دانشگاه محمد ابن سعود اسلامیه، این دانشگاه که بخش زبان عربی دارن، یعنی شخص اول که ثبت نام میکنه در صورت که قبول بشه، شخص اول با او زبان عربی تدریس میشه کاملا، مختلف بین اشخاص، بعضی 2 سمستر به اونا، بعضی 3 سمستر به اون، تا اینکه او کاملا مسلط به زبان عربی بشه. وقتی که یعنی 1.5 سال یا 1 سال شخص زبان عربی رو بخونه، به زبان عربی مسلط میشه، بعد از او باز وارد همون تخصص خود میشه، مرحله لیسانس خود شروع میکنه. یعنی این امتحان کس لازمی نیه برای همه. برادرها پرسان که بودن که آیا امتحان لازمیه برای همگی؟ ما امتحان نداریم، سند چطور میتونیم بگیریم و ما زبان عربی رو یاد نداریم؟ و خیلی سوال پرسان که از این خاطر من گفتم ویدیو ثبت بکنم برای برادرها و خواهرها تا اینکه معلومات مکمل در رابطه به این امتحان که است بفهمن و از این در صورت لزوم استفاده بکنن دیگه. پس این برای همون کسایی که زبان عربی رو یاد دارن، میخوان که سطح زبان خود مشخص بکنن و یک سندی هم در زبان عربی داشته باشن و اینو در سایت بگذارم. مثلا در سایت در دانشگاه جازان که گفتیم اینجا او دانشگاه میخواست در بخش رشته شریعت، یک دانشگاه دیگه هم فکر میکنم بود که میخواست، برای فعلا حضور ذهن ندارم کدام دانشگاه بود. یعنی بعضی دانشگاه که است این سند در میخوان، یعنی چون اونا زبان بخش زبان عربی ندارن. مثلا دانشگاه جازان که است، کسایی که از افغانستان مثلا ثبت نام بکنن یا از ایران، اونا بخش چیز نداره، بخش زبان عربی رو نداره که اول با اونا زبان عربی بخونه. پس بنابراین او یک شرطی اینه که یعنی شخص زبان عربی رو یاد داشته باشه و این سند رو تقدیم بکنه که اونا ببینن که همین شخص زبان عربی رو به طور کافی یاد داره، بعدن او را در بخش لیسانس مستقیما قبول بکنه و لیسانس با او شروع بکنه. خب برای ثبت نام از چی چیزا لازمه و چه قسم میتونین ثبت نام بکنین؟ میتونین که تا اینجا که آمدین از لیست میتونین روی تسجیل فی الاختبار کلیک بکنین، بعدن همین فرم باز میشه، میتونین که این فرم اینجا خانه پوری بکنین. و برای راه ساده تر ما برای شما بگم که وقتی که داخل سایت وزارت تعلیم در صفحه اول، سایت وزارت تعلیم که باز شد، صفحه اول که باز شد، اینجا میبینیم عن اختبار حمزه، یعنی درباره امتحان حمزه، امتحان آزمون حمزه چه قسم می باشه. خب روی از اینکه کلیک کردین خلاص، بعدن همون فرم باز میشه برای شما. میتونین که از اینجا بررسی بکنین، چی بکنین؟ خانه پوری بکنین. اینجا گفته که اسم خود با طبق پاسپورت خود وارد بکنین، اسم کامل خود، اینجا ایمیل آدرس خود، اینجا تاریخ تولد خود، اینجا شماره پاسپورت خود و اینجا زبان مادری خود و اینجا جنسیت تابعیت خود، یعنی افغانستان نوشته کنین یا افغان نوشته کنین. اینجا جنسیت مرد یا زن انتخاب بکنین و اینجا چیز مهم تاریخ امتحان مشخص کرده که میتونین شما تاریخ امتحان
چی بکنین، انتخاب بکنید. مثلا امرو 18 می می باشه که می ویدیو ثبت کردم، شما میتونید که تاریخ 20 می انتخاب بکنید، مثلا تاریخ 20 می انتخاب بکنید، بعدا ساعت امتحان انتخاب بکنید. این ساعت ها کس به وقت سعودی می باشه، اینجا هم به وضوح نوشته که اس ای تایم، یعنی در رابطه یعنی به وقت مملکت عربی سعودیه. یعنی مثلا ساعت 9 به وقت مکه شریف، و ساعت 2 به وقت مکه، و ساعت 6 بعد از ظهر به وقت مکه، و ساعت 10 شب به وقت مکه. هر تایمی که برای شما راحت تر بود، تقریبا 1.5 ساعت با افغانستان تفاوت داره. میتونید که شما این انتخاب بکنین، بعدا روی حفظ کلیک بکنین، ثبت نام شما انجام میشه. بعدا جزئیات کس به ایمیل شما بعدا میآید، میتونین که او چیزا رو بعدا شما از ایمیل خود و امو امتحان خود و چیزا رو کلا باز بررسی کنین، وارد سایت بشین و در امو وقتی که ثبت نام کرده بودین، وقتی که محدد شده بود برای شما، و این امتحان رو بدین. پس این برای از این امتحان حمزه تمام معلومات مکمل ذکر شد. امید که برادرها واضح شده باشه برای اینا. موفق و پیروز باشین. سلام علیکم و رحمت الله.